ای بی وفای سنگ دل قدر ناشناس، از من همین که دست کشیدی تو را سپاس. با من که آسمان تو بودم روا نبود، چون ابر هر دقیقه درآیی به یک لباس. آینه‌ای به دست تو دادم که بنگری، خود را در این جهان پر از حیرت و هراس. پنداشتی مجسمه سنگ و یخ یکیست، کو آفتاب تا بشوی فارغ از قیاس. دنیا 2 روز بیش نبود و عجب گذشت، روزی به امر کردن و روزی به التماس. مگذار ما همه دل بیزار و بیقرار، چون خلق بی ملاحظه باشیم و بی حواس.